چرا سکسکه میکنیم؟ حتما برای شما هم پیش اومده که توی کلاس یا یه جلسه رسمی حضور دارید و یهو سکسکه پشت سکسکه. هیچ کاری هم از شما ساخته نیست، چون سکسکه از اون اتفاقاتیه که هیچ کنترلی روی اون ندارید. خیلی از انسان‌ها و حتی حیوانات مثل گربه‌ها و سگ‌ها و موش‌ها یه بار در طول عمر خودشون این پدیده رو تجربه میکنن. اما چرا سکسکه میکنیم؟ آیا دلیلی برای اون وجود داره؟ سلام، به کانال تکسون تیوی خوش اومدین. بریم ببینیم علت سکسکه چی میتونه باشه. ولی لطفاً اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین روی دکمه سابسکرایب بزنید و زنگوله رو هم روشن کنید. سکسکه یه رفلکس طبیعی و انقباض غیر ارادی و متناوب دیافراگم و بین دنده‌ای هستش که به دم ناگهانی منجر میشه و به علت بسته شدن حنجره نیمه تمام میمونه و اون صدای خاص رو به وجود میاره. معمولا سکسکه ها خود به خود قطع میشن. البته گاهی هم 3 تا 60 بار در دقیقه اتفاق میفته و برای قطع اون فقط باید صبور باشید. اما ممکنه تا 48 ساعت یا بیشتر از 1 ماه طول بکشن که در این شرایط باید به پزشک مراجعه کنید. چرا سکسکه میکنیم؟ با آزاد شدن پرده دیافراگم هوا از داخل شش‌ها خارج میشه که همون عمل بازدم نامیده میشه. اما وقتی پرده دیافراگم دچار اسپاسم یا گرفتگی عضلانی بشه و کار طبیعی خودش رو انجام نده، سکسکه اتفاق میفته. ایجاد اسپاسم در پرده دیافراگم علتهای مختلفی میتونه داشته باشه که از اون جمله میشه به سرما اشاره کرد. هوای سرد میتونه عامل ایجاد اسپاسم عضلانی در پرده دیافراگم بشه. اما دلیل مهمتر و شایع‌تر پرخوریه. خوردن و نوشیدن بیش از اندازه باعث حجیم شدن معده میشه که در نتیجه این افزایش حجم معده به پرده دیافراگم فشار وارد میشه و پیام‌های نابجایی تولید میکنه. این پیام‌ها از طریق اعصابی که حرکت دیافراگم رو کنترل میکنه منتقل شده و باعث گرفتگی ناگهانی دیافراگم میشه. شایع‌ترین علل ایجاد سکسکه‌های کوتاه مدت: مصرف نوشیدنی‌های قندی، مصرف بیش از حد الکل، پرخوری، تغییرات دمایی ناگهانی، بلع هوا در هنگام جویدن آدامس یا مکیدن آب نبات. همیشه پای سیستم گوارشی در میان نیست. برخلاف باور عموم همه سکسکه‌ها به دلیل مشکلات گوارشی اتفاق نمی‌افته. گاهی مشکلات داخلی گوش، عفونت‌های مغز و اعصاب، مننژیت، MS، ابتلا به هپاتیت و التهاب کبد هم باعث ایجاد سکسکه میشن و یا مشکل رو تشدید میکنن. تشدید به این معنا که سکسکه قطع نمیشه و تعداد اون هم مثل سابق کم نیست. حتی سکسکه میتونه عوارض ناشی از لوله‌گذاری تنفسی، کمبود کلسیم در بدن، کمکاری یا پرکاری تیروئید، بزرگ شدن غدد لنفاوی، دیابت، مشکلات قلبی عروقی، مشکلات کلیوی، مصرف برخی داروها به ویژه آرامبخش‌ها، عفونت یا سرطان ریه و آسم هم باشه. پس در صورت طولانی تر شدن زمان سکسکه اونو جدی تر بگیریم و به پزشک حتما مراجعه کنیم. از دیگر علتهای سکسکه: عوامل دیگه‌ای که احتمال ابتلا به سکسکه رو افزایش میدن میتونه مسائل و مشکلات روحی روانی، اضطراب، استرس و هیجان و همچنین جراحی هم باشه. جالبه که بدونید بعضی افراد بعد از بیهوشی عمومی یا عمل جراحی شکم دچار سکسکه میشن. توصیه‌های طلایی برای درمان سکسکه‌های کوتاه مدت: راهکارهایی برای قطع شدن سکسکه وجود داره، مثل حبس کردن نفس کشیدن داخل کیسه نایلونی، نگه داشتن یخ در دهان، خوردن یه خوراکی سفت مثل یه تکه نان یا میوه، فشار آوردن روی زبان، جویدن یه برش لیمو ترش، چشیدن سس تند، جویدن یه قاشق پودر شکلات یا کافی میکس، بو کردن و چشیدن سرکه، جویدن 1/5 قاشق چایخوری شکر و در نهایت قورت دادن آب دهان 2 بار پشت سر هم و بدون وقفه. ولی یادمون نره همه اینها راه‌های پیشنهادی برای قطع سکسکه‌های کوتاه مدت هستش. آیا تا به حال مشکلات جدی با سکسکه داشتین؟ از تجربیات خودتون ما رو مطلع کنین و اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید و به دوستانتون معرفی کنید. ممنون که با ما همراه بودین.